درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال داستان یک شب قسمت 24 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنین. ماهر وقتی که زنموشو میرسونه جلوی خونه، جلوی در بهش میگه آخه زنمو تو چرا میری قرار میذاری؟ واقعا با این مرد میخواین ازدواج کنین؟ حالا من هیچی، بابا بزرگم خونریزی مغزی میکنه. وقتی کورشاد میاد خونه، مادرش ناراحتی میکنه که کجایی هرچی بهت زنگ میزنیم جواب نمیدی. یه دردسر بزرگ برامون پیش اومده. میدونستی راشد برادرت بوده؟ سلیمم پسر راشده. ماهر گلزار رو میاره خونه و آفت به گلزار میگه تو چشمام نگاه کن. هنوز که اون انگشتر دستته. تو میخوای با اون مرد ازدواج کنی؟ گلزار با سر تایید میکنه و آفت یه سیلی بهش میزنه و میگه تو هیچی نداشتی. یه دختر بی کس و کار بودی. تو رو آوردم مثل دختر خودم بزرگ کردم. کاری کردم که با پسرم ازدواج کنی. من و آصف بین تو و بچه‌هامون فرق نذاشتیم. جواب اینا اینه که بری با قاتل پسرم ازدواج کنی؟ گلزار میگه همش درسته. در حقم مادری و پدری کردین، ولی من همیشه طبق خواسته شما زندگی کردم. بهم گفتین دخترم شدم. از حرفتون سرپیچی نکردم. گفتین با پسرم ازدواج کن. با احمدی که برادر خودم میدونستم ازدواج کردم. ولی برای اولین بار توی زندگیم خودم شدم. چیزی که شما میخواین رو نه. کاری که خودم میخوام رو انجام میدم. با کورشاد کلیمچی ازدواج میکنم. آفت میگه حالا که به حرفم گوش نمیدی، کاری که در حقت کردم حروم باشه. از خونم گم شو برو بیرون. گلزار رو کشون میبرم توی حیاط و آصف خان میگه حالا که اون مرد رو انتخاب کردی و حرف ما رو زیر پا گذاشتی، دیگه توی این خونه جایی نداری. آفت میگه هیچ وقت بین تو و بچه‌هام فرق نذاشتم که بی کس و کار بودن و بی مادر بودنت رو حس نکنی. گلزار میگه الان یه کاری کردین که حس کنم. الان واقعا فهمیدم که بی مادر هستم آفت خانم. گلزار از در میره بیرون و فرمان میخواد دنبالش بره که زوده میگه کجا داری میری؟ دیوونه شدی؟ اون زن میخواد با قاتل برادرت ازدواج کنه. فرمان بهش میگه ساکت شو. برو یه جا بشین و دیگه هم هیچی نگو. کورشاد به ماهر زنگ میزنه و جریان اومدن سلیم رو تعریف میکنه. سلیم توی ماشینش توی جنگل هست و به آدماش میگه طولانی مدت اینجوری میگردیم. فرمان گلزار رو میاره جلوی خونه کورشاد و بهش میگه زنده داشت. میدونی که وقتی بری تو اون خونه انگار که فرار کردی و اومدی پیش کورشاد. تو دیوونه شدی؟ مرد قحطی بود که عاشق کورشاد کلیمچی شدی؟ گلزار میگه فرمان تو با خواست خودت با سوده ازدواج کردی؟ علیرغم همه چیز افسانه رو آوردی توی عمارت. تو هم نتونستی منطقی باشی. فرمان یه مقدار پول به گلزار میده و میگه این همراهت باشه. من کارتو تایید نمی کنم. زندگی خودته. صرفا به خاطر اینکه اومدی پیش کورشاد بهت پشت نمی کنم. تو خونه بهت گفتن بی کس و کار و اینا. ولی تو بی کس و کار نیستی. من همیشه هستم. روی کمک من حساب کن. گلزار وقتی درو میزنه افسانه درو باز میکنه و وقتی که فرمانو میبینه خودشو میکشه عقب. گلزار میاد داخل و وقتی که جریان رو برای مادر بزرگ تعریف میکنه مادر بزرگ متوجه میشه که کورشاد و گلزار میخوان با هم ازدواج کنن و قش میکنه. جانفزا جریان سلیم رو متوجه شده و میگه اینکه مدام آدمایی که من باهاشون پیوند خونی دارم بهت آسیب میزنن دیگه داره میره روی مخم. ماهر میگه کسی نمیتونه به من آسیب برسونه و ناراحتم کنه. عملیات فرداشو با صالح اوکی میکنه و یه پوشه توی لپتاپ میبینه که مال فیلم شب مهمونیه. میخواد بازش کنه که جانفزا میخواد مانعش بشه و ماهر میگه چرا اینقدر دست پاچه شدی؟ میبینم بعد خاموش میکنم. وقتی فیلمو میبینه و صحبتای گلزار رو میشنوه از جانفزا قضیه پشت موم رو میپرسه و جانفزا میگه فقط یه حادثه بوده. ماهر عصبانی میشه و میاد توی پذیرایی و سر آفت داد و بیداد میکنه و میگه من خیلی در مقابل کارای تو صبر کردم. من جانفزا رو بیشتر از جونم دوست دارم. چطور میتونی قصد جونشو بکنی؟ مگه نگفتی نبات رو خیلی دوست داری؟ آفت شروع میکنه به گریه کردن و میگه داد نزن. بابا بزرگت میشنوه و باز ممکنه که خونریزی مغزی بکنه. ماهر میگه ما همین امشب خونه اجاره میکنیم و از اینجا میریم.
ماهر و جانفضا میان توی اتاقشون و جانفضا مانع ماهر میشه و میگه تو فردا عملیات داری و باید بری سر کارت. من و ساره میریم خونه میبینیم و فردا اجاره میکنیم. ماهر میگه پس سریع برام تعریف کن که چی شد که از پشت بوم پرتت کردن. جانفضا میگه فرمان عموی واقعی نیست. مادر بزرگت میره بیمارستان و زایمان میکنه ولی سر زایمان دخترش میمیره. بعدش پسر زنی که اونجا کار میکرد رو میگیره و به پدر بزرگت هم میگه صاحب پسر شدی. من با مادر بزرگ توافق کرده بودیم که منو به عنوان عروسش بپذیره و منم چیزی نگم. صبح وقتی که ماهر میخواد برای عملیات بره، جانفضا استرس داره و میگه سلیم روانی جلوی چشمای من تو رو کرد توی تابوت و میخواستن دفنت کنن. اگر بلایی سرت بیاد چی؟ ماهر دلداریش میده و میگه من برمیگردم. با ساره دنبال خونه بگردین ولی زیاد سختگیری نکن که زودتر از اینجا بریم. تو خونه کورشاد مادر بزرگ از توجههای کورشاد به گلزار عصبانی میشه و میگه گلزار تو هم خودتو ناراحت کردی همون آدما رو هم جگرگوشه منو. این کاری که شما میکنی شدنی نیست. دیشب هم گفتم کورشاد اون دختر به خاطر تو توی اون خونه همش داره تحقیر میشه. خدا میدونه که چقدر اذیت شده که یه شبه دارن از اون خونه فرار میکنن. کورشاد میخنده و میگه تو اون خونه ماهر هست. هوای جانفضا رو داره. گلزار بلند شو که کلی کار داریم. باید بریم آزمایش و خرید و اینجور چیزا برای ازدواج. ماهر میاد سر میز صبحونه و به پدر بزرگش میگه باید در مورد یه موضوعی صحبت کنیم. تصمیم گرفتیم که خونه اجاره کنیم با جانفضا. آصف خان میگه چه خونه ای پسرم؟ چرا میخوای از پیش ما برین؟ ماهر میگه اینجا خیلی شلوغه. اینطوری نمیشه. ساره و جانفضا میخوان برن خونه پیدا کنن و یه خونه مناسب که پیدا کردیم اجاره میکنیم و گفتم که فقط در جریان باشی. آصف خان میگه میدونم که مشکلات این خونه تمومی نداره. طبیعتاً کلافه شدین. اگر اینطوری براتون بهتره به تصمیمتون احترام میذارم. بعد از رفتن ماهر آصف خان به آفت میگه خیر باشه. انگار که تو خوشحال شدی که اینا دارن میرن. آفت میگه چرا خوشحال بشم؟ جوونن میخوام برن سر زندگیشون. من چی میتونم بگم؟ سلیم وسط جنگل و میبینه هیچ کدوم از موبایلاشون سیگنال نداره و میفهمه که پیداشون کردن. ماهر با اکیپش دارن میرن به سمت جایی که سلیم هست. تعداد آدمای سلیم کمتر از اکیپ ماهر هست و تمام آدمای سلیم رو میکشن و سلیم هم به سمت دریا میره. ماهر به دنبالش میره و سلیم میگه من تسلیم نمیشم. تا من نگم تموم شد هیچی تموم نمیشه. اگر میخوای منو دستگیر کنی باید بهم شلیک کنی. باید منو بکشی. زود باش. شلیک کن ماهر. ماهر که سلیم رو زنده میخواد شلیک نمیکنه و سلیم به ناچار خودشو پرت میکنه توی دریا. ماهر به تیمش میگه به گارد ساحلی خبر بدین ببینیم میتونیم پیداش کنیم یا نه. جانفضا میگه بالاخره میتونیم زندگی خودمون رو داشته باشیم. ثریا داره میاد به سمت اتاق جانفضا که صحبتهای جانفضا و ساره رو میشنوه. ساره میگه گلم انگار زیاد نمیتونی زندگی خودتونم داشته باشین. به هر حال مامان ثریا هم هستش. جانفضا میگه چی بگم ساره؟ نمیتونیم چیزی بگیم. کاری از دستمون بر نمیاد. ثریا وقتی که این حرفا رو میشنوه خیلی ناراحت میشه و به روی خودش نمیاره و میاد میگه هنوز وسایلتون رو جمع نکردین؟ شماها برین خونه رو ببینین. کلی وقت هست. من بعداً میام. ماهر زنگ میزنه به جانفضا که خیالش رو راحت کنه و میگه سلیم خودش رو انداخت توی دریا. گارد ساحلی دارن میگردن که پیداش کنن. اگر زنده بمونه یه معجزه است. دیگه سلیم نیست. میتونی راحت باشی. نترس. بالاخره میتونیم خودمون باشیم و دیگه مانعی بینمون نیست. به مشاور املاک زنگ زدی؟ جانفضا میگه یکم بعد میریم. کاشکی که تو هم میتونستی بیای. ماهر میگه من باید برم کلانتری که یه سری مدارک رو امضا کنم برای شروع کارم. جانفضا و ساره با مشاور املاک میان خونه رو میبینن و یه خونه رو به دریا هست. خانم مشاور میگه صاحب خونه اینجا رو به توریستای خارجی میداده ولی الان مستاجر دائمی میخواد. ماهر هم میاد به جمعشون میپیونده و جانفضا خیلی خوشحال میشه و وقتی که کرایه بالای خونه رو میفهمه به ماهر میگه یکم صحبت کنیم. ولی ماهر میگه نه این خونه رو اجاره میکنیم. سوده به خدمه دستور داده که چمدوناشو ببرن بذارن توی اتاق بالا که دیگه بره اونجا زندگی کنه.
آصف خان به آفت میگه چرا ماهر اینا دارن از این خونه میرن؟ چیزی شده؟ آفت میگه من نمیدونم آصف خان. توی این خونه که همیشه مشکل هست. لابد از یه چیزی خسته شدن و دارن فرار میکنن. عذرا خانم میاد به دیدن آفت و آصف و میگه من نیومدم زیاد بمونم. اومدم حرف بزنم. عروستون توی خونه منه. آصف خان میگه میدونیم از دیشب تا حالا زندگیمون زیر و رو شده. مادر بزرگ میگه منم به اندازه شما با این ازدواج مخالفم. اگر شما به این دختر نمیگفتین که از خونه برو و تنهاش نمیذاشتین، اونم ناچار نمیشد که بیاد تو خونه من. من با این ازدواج مخالفم و این عقد سر نمیگیره. کورشاد و گلزار دارن از آزمایشگاه میان که ماهر به کورشاد پیام میده که تمام افراد سلیم علامه دستگیر شدن و خودش هم برای اینکه تسلیم نشه از پرتگاه پرید. یعنی همه چیز تموم شد. کورشاد خیلی خوشحال میشه و به گلزار میگه یه دردسر دیگه که من سر خانوادم آورده بودم از بین رفت. سلیم علامه مرد. ماهر که حالا ارتقا گرفته میاد توی اتاق راشد مستقر بشه و جا خودکاری راشد رو میبینه و میده به آبدارچی و میگه اینو ببر بنداز توی سطل آشغال. یه هدیه روی میزش میبینه از طرف جانفزا که شامل یه قاب عکس و یه نوشته است که روش نوشته بهت افتخار میکنم و خیلی دوستت دارم. روی میزت یه چیزی کم بود خواستم کامل بشه. فرمان میاد پیش ماهر و میگه برات یه هدیه خریدم. یه جا خودکاری خیلی لوکس و اشرافی برای ماهر خریده و اسمش هم روش نوشته. ماهر زنگ میزنه که براشون قهوه بیارن و فرمان میگه وایسا ازت چند تا عکس بگیرم. ماهرم با محبت نگاهش میکنه. لطفاً ویدیو رو لایک کنین و تبلیغات رو کامل ببینین. ماهر و جانفزا دارن وسایلشون رو میبرن پایین و جانفزا ناراحتی میکنه و میگه ماهر هم مغازه هست هم خونه، اجاره اینا خیلی زیاد میشه. چجوری میخوای اینا رو بدی؟ منم که یه بار پول 6 ماه حقوق تو خرج کرده بودم. انگشترم خریدی. به نظرم اون کمربند طلایی منو بفروشیم، پول همه اینا رو بدیم. ماهر میگه تو اصلا فکر اینجور چیزا رو نکن. از کی نگران اینجور چیزا شدی؟ من ارتقای سمت گرفتم بهم تشویقی و اینا میدن برای عملیات. خیالت راحت باشه. وقتی میان از پدر بزرگ خداحافظی کنن، آصف خان میگه دروغ چرا ولی اینطوری رفتنتون اصلا به دلم ننشست. فرمان میگه ماهر نرین دیگه بمونین. از وقتی شما اومدین تو این خونه حال هوای این خونه هم عوض شده و حال منم خیلی خوب کردی. ماهر میگه آره مشخصه که ناراحتین از رفتنمون که سریع به اتاق ما نقل مکان کردین. فرمان میگه قسم میخورم تقصیر من نیست. این کارای سود است. سوده ببین چه کارایی میکنی؟ ماهر میگه بگذریم مامان جون بلند شو با هم دیگه بریم. ثریا میگه نه من نمیام. من اینجا میمونم. به این عمارت عادت کردم. نیاز نیست نظم زندگیمو به هم بزنیم. اینجا همه چیز آماده است و با همه گپ میزنم. حالم خوبه. آصف خان میگه پسرم اصرار نکن. اگر میخواد بمونه رو سر ما جا داره. آفت هم میگه حق با ثریاست. ثریا باهاشون میاد پایین و ماهر و جانفزا رو راهی میکنه و دوباره روی ماشینشون آب میپاشه. ولی وقتی که میره توی حیاط از اینکه ماهر داره میره بغض میکنه. ماهر و جانفزا توی خونه خودشون مستقر شدن و از اینکه تنها هستن و آرامش دارن خیلی خوشحالن که زنگ در زده میشه و ساره و ساله با بالشت مورد علاقه ماهر و جعبه های پیتزا میان. سوده خیلی خوشحاله که اومده توی اتاق بالا و میگه هر روز اینجا یه سلفی میگیرم ولی به نظرم این تخت رو عوض کنیم و یه تخت سلطنتی بگیریم. جانفزا به ساره میگه منم مثل مامان بزرگم شدم. صبح روزی که ماهر رو توی تابوت گذاشتن من تو خوابم دیدم که ماهر شهید شده. بگذریم تو و صالح چی کار میکنین؟ ازدواج و اینا خبری هست؟ ساره میگه غذا میخوریم. چند بارم اشاره کرد ولی دیگه خبری نشد. ماهر از اینکه صالحینا اومدن عصبانی و بهش میگه این وقت شب آدم انقدر غذا و چایی نمیخوره. قضیه ازدواج رو چیکار کردی؟ تونستی بهش پیشنهاد بدی؟ صالح میگه نه داداش مدام انگشتر توی جیبمه. هر لحظه آمادم ولی هیچ جوره اون لحظه مناسب و گیر نمیارم. ماهر میگه بابا باید پیشنهاد بدی دیگه. دختره داره پیر میشه. متوجهی؟ جانفزا آلبوم بچگیاش که ساره براش آورده رو نشون ماهر میده و میگه نگاه کن تمام عکسایی که توی خونمون توی دنیزلی بودیم اینجا هستش. ساره میگه آره یه عکس هست که من و جانفزا و عشق اولم هم توش هستیم.
جانفزا میگه وقتی که کوچیک بودیم مامان ماویش ما رو برده بود بازار و اونجا یه عکس گرفته بودیم. یه پسره اومد توی دوربین لبخند زد و ژست گرفت. صالح اصلا خوشش نمیاد و ماهر از دیدن عکس متعجب میشه و میگه ساره فکر کنم که صالح میتونه عشق اول تو برات پیدا کنه. صالح با ناراحتی عکس رو میگیره و نگاه میکنه و عکس خودش رو تشخیص میده. از ساره میپرسه عشق اولت این پسره؟ ماهر میگه الان پیشنهاد بده دیگه وقتشه. ساره میگه چیکار میکنی؟ داری اسلحه در میاری؟ صالح انگشتر رو در میاره و به ساره میگه باید با من ازدواج کنی، ضروریه. ساره میگه اصلا صحبتای دستوری رو خوشم نمیاد، یعنی چی که ضروریه؟ صالح میگه مگه نمیخوای با عشق اولت ازدواج کنی؟ ماهر میگه پسری که توی اون عکسه همین صالحه. صالح میگه آره من اونجا 14 سالم بود و توی چایخونه بازار کار میکردم. ساره با من ازدواج میکنی؟ ساره هم شوکه میشه و هم خیلی خوشحال میشه از اینکه عشق اولش رو پیدا کرده و صالح هم بهش پیشنهاد ازدواج داده. قبول میکنه. آفت میاد احوال شوهرش رو میپرسه و میبینه که به خاطر رفتن ماهر و جانفزا ناراحته. میگه خب این خونه شلوغ بوده. اون دخترم هر روز یه دردسر درست میکرد. به نظرم فردا فرمانو بفرستیم بره گلزار رو بیاره. درسته که اون لایق این کار نیست ولی ماه رمزونه. آصف خان هم موافقت میکنه. بعد از رفتن صالح و ساره جانفزا و ماهر تو خونهشون با هم وقت میگذرونن و ماهر میگه اون تلفن رو بده میخوام آلارم بذارم برای سحر بیدار بشم. یکم یاد پدرش میفته که با زبون روزه کشته شده بوده و شروع میکنه به بغض کردن و جانفزا میگه نمیخواد. من خودم آلارم میذارم و صبحونه درست میکنم و بیدارت میکنم. سر میز سحری آصف خان و آفت به فرمان میگن فردا میری خونه یه کورشاد و گلزار رو از اونجا با خودت میاری. بهش میگی که مامان و بابام یه فرصت دیگه بهت دادن. جانفزا با آلارم گوشی بیدار نمیشه و ماهر خودش بلند میشه که سحری بخوره. ثریا هم برای اینکه اولین سالیه که ماهر پیشش نیست توی ماه رمضون ناراحتی میکنه و سوزان میاد یکم با هم گپ میزنن و ثریا میگه محمدم منو بیشتر از همه دوست داشت. میدونم که ماهرم همینطوره. زنشو از بقیه بیشتر دوست داره. من نمیخوام گلایه کنم. ولی ببین ماهر به خاطر اینکه من داشتم میمردم به خاطر نامه آفت خانوم اون موقع کاری نکرد. ولی بحث جانفزا که شد حتی یه لحظه هم فکر نکرد. من خوب میدونم که اینجور دوست داشته شدن و دوست داشتن یعنی چی. فقط اونا کنار هم باشن و عشقشون رو تجربه کنن. من چیز دیگه ای نمیخوام. جانفزا خواب میبینه که یه میز 2 نفره کنار رودخونه چیده شده و الیزابت هم داره میرقصه. مادرش میاد پیشش و همدیگر رو بغل میکنن و جانفزا میگه من خیلی منتظرت بودم. چرا هیچ وقت نیومدی پیشم؟ مادر جانفزا میگه مادرها حتی اگر بمیرن دختراشون رو تنها نمیذارن. بالاخره به الیزابت هم رسیدی. جانفزا میگه ماهر به خاطر من اینو تعمیر کرد. مادرش میگه ماهر رو خیلی دوست داری؟ هر کی رو زیاد دوست داشته باشی اون امتحانت میشه. عشق هم آدم رو زنده نگه میداره هم میکشه. نوار سوزندوزی رو از روی موهای خودش بر میداره و میذاره روی موهای جانفزا و میگه این منو به یادت میاره. من برات دعا میکنم. جانفزا وقتی که بیدار میشه خیلی میترسه و میره میبینه ماهر برای خودش صبحونه آماده کرده. با هم دیگه صبحونه میخورن و شروع میکنن به گپ زدن. صبح وقتی که جانفزا میاد خونه پدرش به کورشاد میگه ما رفتیم خونه جدیدمون و برای افطار میخوام دعوتتون کنم. کورشاد میگه ماهر که منو راه نمیده. مبادا اصرار کنی و میونتون شکراب بشه دخترم. همینطوریشم به خاطر قضیه گلزار در مقابلم جبهه میگیرن. جانفزا به پدرش میگه خواب مامانمو دیدم. تو واقعا گلزار رو دوست داری یا اینکه برات چون یه عشق ممنوع است جذبت میکنه؟ گلزار هم گوش وایساده و کورشاد میگه دخترم میدونی یه مرد رو کی مرد میکنه؟ زنش. مادر خدا بیامرزت همش کاری میکرد که وجههای خوب من بروز پیدا کنه. بعد از مادرت همچین حسی رو نداشتم تا اینکه گلزار اومد توی زندگیم. مادر بزرگ میاد پیششون و سارا هم قهوه کورشاد رو میاره و میگه میخواستم یه چیزی بهتون بگم.
من و ساله تصمیم گرفتیم که ازدواج کنیم. اگر اجازه بدین میخواد بیاد از شما منو خواستگاری کنه. کورشاد میگه باشه بیاد، ولی من اول عقدمو انجام میدم. بگو امشب بیاد. اینجی میاد توی اتاق ماهر و میگه منو صدا کردین؟ ماهر یه حکم بهش میده و میگه درخواست تغییر محل مأموریتت کنسل شد. نمیخوام توی اکیپم باشی. نمیتونم با کسی که از مأموریتش به نفع خودش استفاده میکنه کار کنم. اینجی میگه یه دقیقه وایسا. ماهر میدونی من برای اومدن به این شعبه چقدر تلاش کردم؟ ماهر میگه ماهر نه. باید بگی جناب کمیسر ارشد. در محل کار جدیدت برات آرزوی موفقیت دارم. کمیسر اینجی. جانفزا وقتی با مادر بزرگش تنها میشه جریان خوابش رو تعریف میکنه و مادر بزرگ میگه این حرفا رو به زبون نیار. خدا بزرگه، ما دعا میکنیم. اتفاق بدی نمیفته عزیز دلم. آصف خان زنگ میزنه به ماهر و میگه میدونم که تازه اسباب کشی کردی. ولی امروز روز اول ماه رمضونه و شما بیاین خونه ما و دور هم باشیم. ثریا وقتی که میفهمه ماهرینا دارن برای افطار میاد توی آشپزخونه و میگه میخوام کباب تابه‌ای درست کنم و اهالی آشپزخونه‌ام کمکش میکنن. کاراگاه به سوده زنگ میزنه و میگه آدرس یادگار کالدی رو پیدا کردم. الان براتون میفرستم. جانفزا و ساره دارن برای شب دلمه درست میکنن که صالح میاد و میگه این شیرینی‌ها رو برای شب خریدم. سوده سوار ماشین خورشید شده و داره به سمت آدرسی که کاراگاه براش فرستاده میره. خورشید یاد زمانی میفته که جانفزا و ساره رو داشت میرسون به خونه کورشاد. مادر بزرگ داره نماز خوندن به افسانه یاد میده. فرمان میاد دنبال گلزار و در خونه کورشاد رو میزنه که افسانه در رو باز میکنه و فرمان قش میکنه. ماهر و جانفزا دارن میرن به سمت خونه که لباسشون رو عوض کنن و برن خونه پدر بزرگ. جانفزا میگه از اون نونوایی پیده گرمم بخریم. ساله فرمان آورده توی خونه و گذاشتنش روی مبل و وقتی که به هوش میاد از دیدن افسانه و اینکه بچهش هنوز زنده است خوشحال میشه و افسانه رو بغل میکنه و حرفای عاشقانه میزنه. مادر بزرگم عصبانی و میگه خدایا توبه به بنده خود عقل و منطق بده. خورشید سوده رو میرسونه جلوی خونه کورشاد و میگه اینجا که خونه کورشاد کلیمجیه. سوده خانم اینجا چی کار داره؟ سوده وقتی که در میزنه ماویش در رو باز میکنه و سوده میگه تو اینجا چی کار میکنی؟ فرمان صدای سوده رو میشنوه و به صالح میگه داداش کمکم کن. تو رو خدا ازم محافظت کن. تو کمیسری یک کاری بکن منو قایم کن. مادر بزرگ عصبانی میشه و میگه بگین اینجا چه خبره؟ یادگار کالدی کیه؟ افسانه میگه منم. اسم واقعیمه. سوده داره با ماویش دعوا میکنه و میگه الان میبینیم که کی راست میگه کی دروغ. میاد داخل و وقتی فرمانو میبینه میگه شماها همتون دست به یکی کردین؟ چه ریگی به کفشتونه؟ یادگار کالدی کیه؟ زود باشین بگیم ببینم. ماهر و جانفزا دارن آماده میشن برن خونه پدر بزرگ که ماهر به جانفزا میگه ببین دستدوز مادرتو برات آوردم. اینو آیشه برات فرستاده بود. گفته که به اون بیشتر میاد. سوزن دوزی رو عین خواب جانفزا میذاره روی موهای جانفزا. توی خونه آصف خان دارن برای افطار آماده میشن که ثریا صدای شیرینی فروش رو میشنوه و میگه من برم از این شیرینیا بخرم. ماهر دوست داره برای بعد از افطار. آفت میگه آصف خان میدونی بین عروسامون ثریا از همه عاقل‌تره. آصف خان میگه بیهوده اون سالها رو با پسرمون قهر بودیم. مگه این دختر چش بود که ما نمیخواستیمش. به خاطر همینم خیلی زود به ازدواج ماهر و جانفزا رضایت دادم. نمیخواستم همون چیزایی که با پسرمون تجربه کردیم و با نوه‌مونم تجربه کنیم. زندگی خیلی کوتاه آفت خانم. ماهر و جانفزا دارن با هم میان و نون خریدن. ماهر میگه خیلی هوس چای کردم. قطعاً مامانم هم کباب تابه‌ای درست کرده. ثریا با قابلمه جلوی در وایساده که اگر شیرینی فروش اومد ازش خرید کنه. ماهر و جانفزا دارن با هم گپ میزنن که یک دفعه سلیم از پشت سر به ماهر شلیک میکنه. نونها از دست ماهر میفته و جانفزا و ثریا میان بالا سر ماهر و آدمای آصف خان هم میدوئن دنبال سلیم. ثریا یاد روزی میفته که شوهرش روزه بود و توی بازار تیر خورد. ماهر بیهوش میشه.
دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.